سلام. توی این ویدیو میخوام بهتون 3 تا برنامه معرفی بکنم که با اونها بتونید برنامه‌های اندرویدی رو روی کامپیوتر یا لپتاپتون نصب و اجرا بکنید. اولین برنامه دروید فوریکس هست. این رو به کسایی پیشنهاد میکنم که سیستمشون رم 2 گیگ یا بالاتر رو داره و میخوان برنامه‌ها و بازی‌های سبک رو روی سیستمشون داشته باشن. این برنامه شبیه ساز روت شده هست و روی سیستم های متوسط و رو به ضعیف عملکرد خیلی خوبی رو داره. دومین برنامه که احتمالاً خیلی از شما رو میشناسید برنامه بلو استکس هست. این برنامه رو به کسایی پیشنهاد میکنم که رم 8 گیگ یا بالاتر دارن و میخوان روی سیستمشون بازی ها و برنامه های متوسط رو اجرا کنن. این برنامه نسبت به برنامه دروید فوریکس خیلی بروزتره و امکانات و سرعت بالاتری رو هم داره. سومین برنامه گیم لوپ هست که مخصوص اجرای بازی‌های موبایلی روی کامپیوتره که با اون میتونید بازی‌های سنگین مثل پابجی موبایل، کال آف دیوتی موبایل و اکثر بازی‌های پرطرفدار رو روی کامپیوترتون اجرا کنید و از اونها روی صفحه بزرگتر لذت ببرید. ممنون از اینکه ویدیوی ما رو تا آخر تماشا کردید. اگر هر کدوم از این شبیه سازها نظر شما رو جلب کرد و دوست داشتید راجبش اطلاعات بیشتری کسب کنید و با روش نصب و امکانات اونها آشنا بشید، کافیه که اسم و شبیه ساز رو توی قسمت کامنت ها برام بنویسید و منتظر ویدیوی معرفی اون باشید. اینجا چنل MKPC هست و اگر به این دست ویدیو علاقه‌مند هستی میتونید چنل ما رو سابسکرایب کنید تا به ویدیوهای بعدیمون دسترسی داشته باشید. توی این قسمت هم براتون 2 تا ویدیو گذاشتم. اگر ویدیویی که دیدید رو دوست داشتید بهتون پیشنهاد میکنم که یه سری به اونها هم بزنید.